کار با بخش آیتمز. در این بخش از آموزش نرم افزار مودو و در ادامه فرایند مربوط به رندرگیری نهایی، در این بخش می‌خوایم در مورد آیتمز مود یا حالت آیتم ها در این قسمت صحبت کنیم. در قسمت های قبلی ما در مورد پولیگانز و ایجز که در این قسمت وجود داره صحبت کردیم که این بخش ها و این حالت ها به ما در اصلاح جیومتری یا هندسه آبجکتی که داریم طراحی میکنیم کمک میکنه. اما برای بخش‌های خالی از آیتمز مود یا مود آیتمز ما استفاده میکنیم که در این قسمت تب مربوط به اون در اینجا وجود داره. با استفاده از بخش آیتمز ما میتونیم تغییرات و اصلاحاتی رو در قسمت موقعیت، چرخش و مقیاس و در کل نحوه تبدیل داشته باشیم. اما در مورد پولیگانز، اج و ورتیکس که در اینجا وجود داره، ما تغییرات رو بر روی هندسه شی داریم. هر لایه‌ای که در لیست آیتمز وجود داره یک ظرف هندسه هستش و در مورد خود آیتمز مود ما تغییرات کل هندسه رو خواهیم داشت. در این قسمت حرف U از صفحه کلید خودم رو فشار میدیم تا دسته‌ای که در اینجا ما در بخش قبل هست کرده بودیم مجدداً برای ما نمایش داده بشه. من حرف U رو میزنم و به این ترتیب دسته مجدداً به حالت اول برمیگرد یا به عبارتی از حالت مخفی بودن خارج میشه. در این قسمت در قسمت آیتمز در لیست لایه‌هایی که در اینجا وجود داره بر روی مش راست کلیک میکنم و رینیم رو انتخاب میکنم و به جای مش کافی مال رو به عنوان اسم این پروژه قرار میدم به این صورت و بعد اوکی میکنم و همونطور که در این قسمت میبینیم کافی مال برای ما نمایش داده میشه. اصلاحش میکنم به این صورت. بعد از این مرحله در این قسمت در پنلی که در سمت چپ وجود داره بر روی تب دوپلیکیت کلیک میکنم و همونطور که در اینجا میبینی اسکتر کلون در اینجا برای ما قرار داده شده که اگر بخوام محتویات داخل اون رو ببینم که چه زیر تب هایی برای اون قرار داره در این قسمت راست کلیک میکنم و به این صورت اسکتر کلون رو انتخاب میکنم و به این صورت میبینیم که اسکتر کلون و موارد دیگه در اینجا وجود داره. در اینجا من مورد اینستنس اسکتر رو کلیک میکنم و همونطور که در اینجا میبینیم به این صورت پنل مربوط به خصوصیات اون برای ما باز میشه. در قسمت کاونت همونطور که میبینیم عدد 8 برای ما قرار داده شده که ممکنه به صورت پیشفرض 1 قرار داده شده باشه و همچنین میتونیم تعداد اون رو از این قسمت افزایش بدیم. در اینجا ورک اسپیس رو انتخاب میکنم و حرف A از صفحه کلید رو فشار میدم و به این ترتیب میبینیم که با فشردن حرف A در صفحه کلید کل محیطی که داریم کار میکنیم برای ما به این شکل نمایش داده میشه و همونطور که میبینیم 8 ماگ در اینجا برای ما نمایش داده شده که اگر من تعداد اون رو بیشتر کنم میتونم تعداد بیشتری ماگ یا لیوان رو در اختیار داشته باشم. برای مثال من به جای 8 20 رو قرار میدم و در یک نقطه کلیک میکنم و همونطور که میبینیم به تعداد 20 ماگ در اینجا برای ما نمایش داده میشه. در کادر مربوط به رنج که در اینجا وجود داره همطور که ملاحظه میکنیم مقدار وای 1 متر قرار داده شده که من 0 قرار میدم تا تمامی این ماک ها در سطحی که تعریف کردم قرار داشته باشه. برای یک نقطه کلیک میکنم و به این ترتیب میبینیم که تمامی ماک ها در سطحی که قرار دادیم واقع میشن، یعنی تمام وای های مربوط به این ماک ها 0 هستش. در کادر مربوط به روتیت وای رو من 360 قرار میدم، یعنی 360 درجه برای اون تعریف میکنم به این صورت و میبینیم که به صورت رندوم تمامی این ماک ها در جایگاه های مختلف قرار داده شده، یعنی به صورت نامنظم تصور کنید که چند لیوان در کنار هم قرار میگیرن. اگر بخوایم که لیوان ها در این ناحیه به هم نزدیکتر باشن و در یک نقطه متمرکز تر باشن میتونیم از قسمت رنج در اینجا مقدار X و Z رو به هم نزدیک تر کنیم. برای مثال من X رو در اینجا 0.6 قرار میدم و Z رو برای مثال 0.5 قرار میدم، یا 500 میلیمتر و 600 میلیمتر و به این ترتیب میدیم که اجتماع اونا در اینجا بیشتر شد، یا میتونیم اون رو تغییر بدیم و اونها رو در گستره بیشتری قرار بدیم تا هر زمان که به نظرمون مناسب اومد اونها رو تنظیم کنیم به این صورت. اگر هم برخی از این لیوان ها رو دیدین که به این صورت
همپوشانی دارن و در کنار هم قرار داده شدن و شما تمایل نداشتین که به این صورت وجود داشته باشه، میتونید در اینجا مقدار سید رو تغییر بدین که در اینجا میدین به صورت پیشفرض صفر هستش. اگر من برای مثال 2 قرار بدم و در این ناحیه کلیک کنم، میبینیم که به این صورت برای ما قرار داده میشه و میتونیم تعداد اونها رو هم کمتر یا بیشتر کنیم که ببینیم کدوم یکی از این موارد برای ما بهتر هست و اون جایگاهی که مد نظرمون هست خواهند داشت. فقط کافیه که کمی اعداد رو تغییر بدیم تا مدلی که در اینجا وجود داره رو ببینیم که به چه صورت برای ما قرار میگیره و هر مدلی که مناسب تر بود اون رو انتخاب میکنیم به این صورت، و یا میتونیم به همون پیشفرضی که وجود داشت برگردونیم و به این صورت میبینیم که در اینجا قرار داده میشه. حتی میتونیم با استفاده از فلش‌ها که در اینجا وجود داره یک واحد یک واحد افزایش بدیم و ببینیم که کدوم مورد و اجتماع لیوان‌ها مد نظرمون هست و اون رو قرار بدیم. برای مثال این مورد رو در اینجا من قرار میدم و زمانی که دیدم به این صورت برای ما تنظیم شد و این طرح رو پسندیدیم، دکمه اسپیس از صفحه کلید رو فشار میدیم تا به این صورت تنظیمات برای این قسمت ست بشه. به این ترتیب ما با آیتم موز در اینجا آشنا شدیم و دیدیم که با استفاده از این بخش هم میتونیم چه کارهایی رو انجام بدیم و همطور که در این قسمت میبینیم هر ماگی که در اینجا اضافه کردیم یا به عبارتی لیوانی که در اینجا اضافه کردیم برای ما در اینجا مشخص میشه و فقط کافیه که اگه هر کدوم از اونها رو نخواستیم برای دکمه ضرب در اینجا کلیک کنیم تا اون از این محیط خارج بشه.